سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم به بررسی موضوعی مهم در مورد افراد بالای 50 سال که با کمبود ویتامین B12 مواجه میشن و علائم خطرناکی در بدنشون رشد پیدا میکنه رو با شما در میون خواهیم گذاشت. موضوع مهمی که در مورد افراد بالای 50 سال که با کمبود ویتامین B12 مواجه هستند و ممکن است خطرات پنهان کمبود این ویتامین اطلاعی نداشته باشند، ممکنه باعث آسیب‌های جدی در بدن بشه و این افراد میتونن با جبران کمبود این ویتامین سلامتی بدن خودشون رو به دست بیارن. در ابتدا شاید فکر کنید که کمبود این ویتامین چرا اینقدر مهمه؟ اما موضوع مهم اینه که کمبود ویتامین B12 در صورت عدم کنترل میتونه باعث اختلال برخی مشکلات جدی بشه. در اینجا 7 علامت هشدار دهنده کمبود ویتامین B12 رو بررسی میکنیم و اینها علائم خطرناکی هستن که نباید اونها رو نادیده گرفت. ببینیم نقش ویتامین B12 در بدن چیه؟ ویتامین B12 یک ماده مغذی ضروریه که نقش مهمی در بسیاری از جنبه‌های مهم سلامتی ما داره، از جمله تشکیل گلبول‌های قرمز، همینطور سنتز DNA و عملکرد عصبی. با افزایش سن توانایی بدن ما برای جذب B12 کاهش پیدا میکنه و بدن ما مستعد کمبود این ویتامین میشه. در واقع کمبود این ویتامین خطر پنهانی است که در بدن آشکار نمیشه. اولین خطر پنهان اینه که خستگی و ضعف رو در بدن به وجود میاره. با افزایش سن سطح انرژی ما به طور طبیعی کاهش پیدا میکنه. حتی اگه شب قبلش خواب خوبی داشته باشیم، اما روز بعد شخص با خستگی و ضعف بیدار میشه. این چیزی نیست که به عنوان بخشی معمول از روند پیری در انسانها وجود داشته باشه. وقتی بدن ما به اندازه کافی ویتامین B12 دریافت نمیکنه، میتونه منجر به کاهش تولید گلبولهای قرمز خون بشه. این سلولها مسئول انتقال اکسیژن در سراسر بدن هستند و کاهش گلبولهای قرمز میتونه باعث احساس خستگی و ضعف در بدن بشه. بنابراین اگه شما این علائم رو تجربه میکنید، میتونه نشانه ای از این باشه که بدن شما به دلیل کمبود B12 برای تولید انرژی کافی تلاش بسیاری میکنه. همچنین خستگی و ضعف میتونه تأثیر قابل توجهی بر کیفیت زندگی روزمره داشته باشه. ممکنه تمرکز، فعالیت‌های بدنی و کاهش قوا رو به همراه داشته باشه. این اثرات میتونن به ویژه برای افراد بالای 50 سال نگران کننده باشه، زیرا حفظ یک سبک زندگی فعال و سالم برای زندگی طولانی مدت رو دشوار میکنه. بنابراین اگه مشکوک هستید که خستگی و ضعف شما با کمبود B12 مرتبطه، باید چه کاری رو انجام بدید؟ اول اینکه علائم رو نادیده نگیرید و سپس با ارائه دهنده مرتون قرار ملاقات بذارید تا نگرانی‌های خودتون رو در میون بذارید و با آزمایش خون و بررسی سطح B12 منشأ مشکل رو مشخص کنید. اگه مشخص شد کمبود ویتامین منشأ مشکل می باشه، پزشک شما برنامه‌ای برای افزایش مصرف B12 تنظیم خواهد کرد تا بدن به حالت اول خود برگرده. باید داشته باشید سلامتی شما و پرداختن به این نگرانی‌ها در مرحله اول میتونه وضعیت متفاوتی رو با افزایش سن ایجاد بکنه. دومین علائم خطر کمبود ویتامین B12 بروز مشکل حافظه و زوال شناختی می باشه. در واقع یک نگرانی ویژه برای افراد مسن، زیرا مغز ما به طور طبیعی با افزایش سن دچار تغییراتی میشه. با این حال تشخیص این که چه زمانی ممکنه این تغییرات ناشی از پیری ظاهر بشه بسیار مهمه. هنگامی که ما کمبود ویتامین B12 رو تجربه میکنیم، عملکرد مغز ما میتونه تأثیر منفی بذاره. ویتامین B12 برای حفظ سلامت سلولهای عصبی ما ضروریه که به نوبه خود نقش مهمی در فرایندهای شناختی ما مثل حافظه و تمرکز داره. بنابراین اگه دچار مشکل حافظه، مشکل در تمرکز یا حتی عدم تمرکز هستید، شاید ارزش این رو داشته باشه که از خودتون بپرسید آیا کمبود B12 میتونه عامل این مشکل باشه یا نه. مشکل عمده اینه که بیشتر اوقات این علائم اغلب با علائم اولیه زوال عقل یا سایر اختلالات شناختی مرتبط با سن اشتباه گرفته میشه. به همین دلیل بسیار مهمه که علائم رو نادیده نگیرید و اونها رو جدی بگیرید. تمرکز روی این موضوع میتونه تفاوت قابل توجهی در وضوح ذهنی و سلامت کل مغز شما ایجاد کنه. با مشورت با پزشک خود میتونید راههای مختلفی رو برای افزایش مصرف B12
مانند مکمل‌ها، غذاهای غنی شده یا تغییر رژیم غذایی انجام بدید. حال بیایید سومین خطر پنهان کمبود B12 رو بعد از 50 سالگی بررسی کنیم. سومین مورد بی‌حسی و گزگز در دست‌ها و پاهاست. این نشانه است که بسیاری از افراد ممکنه اون رو به عنوان یک مشکل موقت و یا در نتیجه گردش خون ضعیف نادیده بگیرن. با این حال بی‌حسی و احساس سوزن شدن مداوم میتونه نشانه آسیب عصبی جدی‌تری باشه که در اثر کمبود B12 ایجاد میشه. ویتامین B12 نقش مهمی در حفظ سلامت و عملکرد صحیح سیستم شناختی و عصبی ما داره. B12 به تولید یک پوشش محافظ به نام ملانین کمک میکنه که رشته‌های عصبی ما بدون B12 کافی ممکنه آسیب ببینند. خواب رفتن دست و پا، سوزن شدن دست و توانایی شما برای انجام کارهای روزمره تأثیر میذاره. حتی میتونه خواب رو مختل کنه و یا به کاهش حس لامسه بیانجامه. با افزایش سن، حفظ تحرک و فعالیت بسیار مهمه و رسیدگی به هر گونه مشکل بالقوه در عملکرد عصبی باید در اولویت قرار بگیره. بنابراین اگه بی‌حسی و سوزن شدن مداوم در دست‌ها و پای خودتون رو تجربه میکنید، اونها رو نادیده نگیرید. همینطور ضروری است که در مورد سیگنال‌های بدن خود مراقب باشید. توجه به علائمی مانند بی‌حسی و سوزش میتونه راز پیشگیری از آسیب‌های عصبی و حفظ سلامت بهینه اعصاب با افزایش سن باشه. میرسیم به چهارمین علائم کمبود B12 بعد از 50 سالگی که مربوط به مسئله تعادل و نقش هماهنگی میباشه. ممکنه تعجب کنید اگه بدونید که این ویتامین ضروری نه تنها بر سطح انرژی و عملکرد شناختی ما تاثیر میذاره، توانایی‌های فیزیکی ما هم داره، به ویژه در مورد حفظ تعادل و هماهنگی. وقتی کمبود ویتامین B12 آشکار میشه، آسیب عصبی و زوال شناختی ناشی از اون میتونه ارتباط مؤثر مغز با عضلات رو دشوار کنه. این فقدان ارتباط میتونه منجر به مشکلاتی در تعادل، هماهنگی و مهارت‌های حرکتی روزمره میشه. به ویژه برای افراد مسن نگران کننده است. با افزایش سن، خطر سقوط تصادف به طور طبیعی افزایش پیدا میکنه و هر گونه چالش اضافی با تعادل و هماهنگی میتونه این خطر رو تشدید کنه. برای همین ضروریه که به محض اینکه متوجه شدید مشکلات تعادلی شدید رو تجربه میکنید، در صدد برطرف کردن این مشکلات بشید. اگه متوجه شدید که با کارهایی که زمانی که ساده به نظر میرسیدند مانند راه رفتن در یک خط مستقیم یا برداشتن اشیای کوچک مشکل پیدا کرده اید و حتی نگه داشتن اشیا مثل لیوان، بشقاب، قاشق و چنگال به طور ناگهانی از دستتون به زمین میفته، ممکنه وقت اون رسیده باشه که با ارائه دهنده مراقبت‌های بهداشتی خودتون مشورت کنید. پزشکتون میتونه به تعیین این که آیا کمبود ویتامین B12 به چالش‌های تعادل و هماهنگی شما مرتبط میباشد یا نه کمک بکنه. در برخی موارد افزایش مصرف B12 ممکنه برای کاهش این مشکلات کافی باشه، اما در موارد دیگه ممکنه با انجام فیزیوتراپی یا تمرینات متعادل برای کمک به تقویت عضلات و بهبود هماهنگی این مشکل برطرف بشه. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتر این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید. میرسیم به پنجمین خطر پنهان کمبود ویتامین B بعد از 50 سالگی که مربوط به تغییر رنگ پوست پریده یا زردی صورت میباشه. تغییرات پوستی با کمبود ویتامین مرتبطه، اما ظاهر پوست در واقع میتونه سرنخهای اساسی رو در مورد سلامتی کلی شما ارائه بده. در مورد کمبود ویتامین B12 تغییرات در رنگ پوست نشانه یک موضوع عمیق‌تره، یعنی کمخونی میباشه. ویتامین B12 نقش حیاتی در تولید گلبولهای قرمز خون داره که وظیفه حمل اکسیژن در سراسر بدن رو به عهده داره، که یکی از بارزترین علائم کمخونی تغییر رنگ پوست یا رنگ پریدگی می باشد. ضروری است که این تغییرات در ظاهر پوست رو نادیده نگیرید. اگه متوجه شدید که پوست شما رنگ پریده تر شده یا رنگ زردی رو به خود گرفته، ارزش اون رو داره که نگرانی های خودتون رو با پزشکتون در میون بذارید. از این طریق اونها میتونن از طریق جبران کمبود ویتامین B12 و اقدامات مناسب به شما کمک کنن.
ششمین خطر پنهان کمبود B12 بعد از 50 سالگی مربوط به نوسانات خلقی و افسردگی می باشه. در حالی که ما اغلب کمبود ویتامین رو با علائم فیزیکی مرتبط میدونیم، مهمه که به یاد داشته باشیم که سلامت روانی ما هم میتونه به همون اندازه در مورد کمبود B12 تحت تاثیر قرار بگیره. این ماده مغذی یعنی ویتامین B12 حیاتیه و میتونه تاثیر قابل توجهی بر وضعیت عاطفی ما داشته باشه. ویتامین B12 نقش مهمی در تولید مواد شیمیایی مغز مانند سروتونین و دوپامین داره که مسئول تنظیم خلق و خوی، احساسات و احساس کلی سلامتی در هنگام کمبود B12 است. با این حال مهمه که تشخیص بدیم که چه زمانی ممکنه این تغییرات با کمبود یک ماده مغذی حیاتی مانند B12 مرتبط باشه. در پایان در مورد هفتمین خطر پنهان کمبود B12 بعد از 50 سالگی یعنی متورم و ملتهب شدن زبان صحبت خواهیم کرد. این نشانه است که ممکنه در نگاه اول کمی عجیب به نظر برسه، اما در واقع با وضعیتی به نام گلوسیت مرتبطه که میتونه ناشی از کمبود ویتامین B12 باشه. در واقع ویتامین B12 نقشی حیاتی در حفظ سلامت بافت‌های دهان ما ایفا میکنه، از جمله زبان. زمانی که کمبود این ماده مغذی ضروری رو در بدن تجربه میکنیم، بدن برای تولید سلولهای سالم برای حمایت از عملکرد طبیعی زبان تلاش بسیاری میکنه که منجر به توسعه گلوسیت میشه. اگه متوجه تغییراتی در ظاهر یا بافت زبان خود شدید، آنها رو نادیده نگیرید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتر این ویدیو رو تماشا بکنن و همینطور عضو کانال ما بشید. و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و